پسرم فؤاد 2 دقیقه دیگه غذا حاضره ها. نه دارم میرم بیمارستان. دکترم رات باید یه 2 ساعتی جایی بره، واسه همین من باید برم. ولی از صبح همچین برنامه‌ای نداشتی. خب کار اورژانسیه دیگه، یه دفعه پیش میاد. خیلی خوب، حداقل چاییتو بخور. نه مامان، همین الانم دیرم شده، یه چیزی تو راه میخورم. باشه بابا، خداحافظ. خداحافظ. خاله تو چه قبول کنی چه نکنی، این پسر حتما خاطرخواه کسیه. خیلی خوب، من شماره بیمارستانو که دارم، باهاشون حرف میزنم. چی؟ آخه کی از بیرون قفل میکنه؟ آخه قفل در از تو خراب شده، واسه همین مامان از بیرون در رو قفل کرده. باشه بذار فکر کنم. یه کاری کن، واسه 5 دقیقه بیا پشت بوم. باشه؟ چی؟ پشت بوم؟ معلومه قفل در خونه ای تو خرابه، خونه من که نه. نه فؤاد، من نمیتونم از پله های شما بیام پایین. اگه کسی ببینه چی میشه؟ برای عشقمون از پله پایین نیایی، میخوای چی کار کنی پس؟ تو نمیتونی برای من همین یه کارو بکنی؟ ولی فؤاد ببین هیچی نمیشه، لطفاً بهم اعتماد کن. اگه تو امروز پایه من باشی، منم بعداً پایه‌تم. باشه؟ صبر نکن، بیا لطفاً. باشه؟ اوکی. الو. بخش جراحی بفرمایید. سلامت شد، من دکتر فؤادم. با کی صحبت میکنم؟ بله دکتر فؤاد. سلام خواهر، حالتون چطوره؟ خوبین؟ ممنون، خوبم. خب خواهر بگین امروز شما تو اتاق عملین یا تو رسپشن ها؟ من تنهام. رومینا رفته مرخصی. خب خیلی خوبه. یه خواهش کوچیک ازتون دارم. از خونه مادرم اگه زنگ زدم بهشون بگین که من بخش جراحی ام. باشه لطفاً؟ باشه؟ ولی آقای دکتر، ببینین وقتی اومدم دیدمتون همه چی رو میگم که چرا باید این کارو انجام بدین، اما الان لطفاً این کار کوچیکو برام بکنین لطفاً. باشه آقا، شما نگران نباشین، همین کارو میکنم. خیلی ممنونم. خداحافظ. رو راست بهت بگم که من میخوام دختر حمیده ماریا رو برای فؤاد خواستگاری کنم. خب عزیزم، رک و راست برو به پسرت بگو. چرا داری به من میگی؟ مگه من میخوام عروسی کنم؟ اون میخواد عروسی کنه. من عروسیمو کردم. عزیزم اون قبول نمیکنه دیگه، شما باید کمکم کنی. ببین پسر من ماشاءالله درس خونده است، دکتره، خوشتیپه، جذابه، حتما یه هوروپری قسمتش میشه. خب مگه ماریا جادوگره؟ به خاطر اینکه دختر خواهرمه داری میگی؟ من اصلاً چنین حرفی نزدم، لازم نیست حرف بذاری تو دهنم. ببین خالد، شما واسه نشون دادن خونت به مشتری چقدر راضیشون میکنی؟ نمیتونی پسرتون رو برای ازدواج متقاعد کنی؟ یعنی میگی به زور به پسرم بگم با یکی ازدواج بکنه؟ تو خودت فکر کن این کار درستیه؟ پسر تو هم هست دیگه، خب خودت متقاعدش کن. چطوره؟ داره به من زود بیا زود. خوبه. خب ببین من آروم جلو میرم، تو پشت من بیا، کسی اومد بهت اشاره میکنم. فهمیدی چی شد؟ من خیلی میترسم. چیزی نیست، هیچی نیست، من هستم، نترس. باشه؟ دارم میگم من واقعا میترسم. هیچی نمیشه. ببین اگه یه وقت مامانم از پنجره ببینه که کسی توی ماشین نیست، مشکلی نیست، همه چی خوبه. خب هیچی نمیشه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. رشید خوب گوش کن ببین چی میگم. نه من به پسرم زور میگم، نه به کسی اجازه میدم بهش زور بگه. اون با کسی ازدواج میکنه که خودش دلش بخواد. همین. خیلی خوب باشه دیگه، یهو بهم بگید که تو کاری نداشته باش که چی برای پسرم درسته چی غلط. ها؟ یعنی تو عقل کلی و فقط تو میدونی چی درسته و چی غلط. فهمیدم، پس بگو حتما باهاش حرف زدی. من کجا باهاش حرف زدم آخه؟ اون هنوز بچه است. 1-2 بار ماریا رو میبینه و خودش هم قبولش میکنه. شاید. تازه منم خیر بچه‌مو میخوام دیگه. تا نگفتم سرتو بالا نیاری یا